و کلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفین. بخورید از نعمتهای الله، بنوشید از نعمتهای الله، از مأکولات و مشروباتی را که خداوند به شما حلال قرار داده به اندازه حلال بنوشید و بخورید. ولا تسرفوا، اسراف نکنید، زیاده روی نکنید، ضایع نکنید مال و متاعی را که خداوند متعال به شما داده. هدر ندهید نعمتهای گوناگونی الله متعال را که خداوند به شما ارزانی کرده. ولا تسرفوا. اگر انسان نسبت به اعمال، نسبت به خوردن و نوشیدن، نسبت به مسائل معاشرت و موضوعات مختلفه اسراف بکند، چه جایگاهی پیش خدا کسب میکنه؟ انه لا يحب المسرفین. جایگاهی بدی کسب میکنه. جایگاه نیست، جایگاه مقام نیست، بلکه به پیش خداوند متعال از جمله انسانهای مبغوض قرار میگیره، کسانی که خدا او را دوست نداره.